ما در عملیاتی که بر علیه هواپیمای در یک روز عادی تابستانی در تهران صدای هیاهوی مردم و ترافیک معمولی خیابان‌ها به گوش می‌رسید. شهر مانند همیشه سرزنده و پر جنب و جوش بود، اما کسی نمی‌دانست که در پشت پرده یک رویداد بی سابقه در حال شکلگیری است. این روزی بود که قدرت پنهان یک فناوری جدید نظامی قرار بود به نمایش گذاشته شود، چیزی که تا به امروز تنها در پشت درهای بسته اتاقهای سری وزارت دفاع و نیروهای مسلح ایران بررسی شده بود. بمب الکترومغناطیسی یک سلاح بسیار پیشرفته است که بدون نیاز به تخریب فیزیکی میتواند تجهیزات الکترونیکی، سیستم‌های مخابراتی و حتی شبکه‌های برق را از کار بیاندازد. این سلاح به شدت مؤثر است و به کشورهایی که از آن استفاده می کنند توانایی مختل کردن سامانه‌های نظامی و شهری دشمن را بدون نیاز به ورود به درگیری‌های مرگبار می دهد. ایران به عنوان یکی از قدرت‌های نظامی منطقه چندین سال است که به صورت مخفیانه روی توسعه این فناوری کار می کند. این تلاش ها به نتایج حیرت انگیزی رسیده و اکنون زمان آزمایش نهایی فرا رسیده است. در پایگاه نظامی که در دل کوههای البرز مخفی شده بود، گروهی از مهندسان و دانشمندان ایرانی در حال آماده سازی اولین آزمایشگاه عملیاتی بزرگترین بمب الکترومغناطیسی ایران بودند. این سلاح به گونه‌ای طراحی شده بود که نه تنها توانایی غیر فعال سازی سامانه‌های دشمن را دارد، بلکه می‌تواند به طور همزمان کل شبکه الکترونیکی یک منطقه بزرگ را فلج کند. این مدل بمب‌ها به انسان‌ها و ساختمان‌ها خسارت وارد نمی‌کنند. در سطوح پایین پالس تولید شده به طور موقت سیستم‌های الکترونیکی را غیر فعال می‌کند و در سطح متوسط برنامه‌های کامپیوتری را از کار می‌اندازد. در سطوح بسیار بالا به طور کامل مدارهای الکترونیکی را از بین می‌برد. بنابراین هر نوع دستگاهی که از برق استفاده می‌کند، از جمله کامپیوتر، رادیو و سیستم‌های احتراق در وسایل نقلیه غیر فعال می‌شود. اگر بخواهیم کوتاه توضیح دهیم، یک بمب الکترومغناطیسی بزرگ می تواند یک شهر بزرگ را ظرف مدت زمان چند دهم ثانیه 200 سال در تاریخ به عقب برگرداند. بعد از آزمایش اتمی ایالات متحده آمریکا در سال 1945 متخصصان متوجه شدند اگر بمب هسته‌ای منفجر شود، امواج الکترومغناطیسی که در اثر انفجار پدید می آید تمامی مدارهای الکترونیک را نابود می سازد. کلید حل این مسئله در ایجاد پالس های الکتریکی با عمر بسیار کوتاه و قدرت زیاد نهفته است. با ارسال این پالس ها به درون یک آنتن فرستنده، امواج الکترومغناطیسی قدرتمندی در فرکانس های مختلف از آنتن بیرون می آید. هرچه فرکانس موج بالاتر باشد، امکان تاثیرگذاری آن بر مدارهای الکترونیک دستگاه‌ها بیشتر خواهد شد. برای مثال، یک رادیو با تغییر جریان عبوری درون مدار خود باعث تولید یک میدان مغناطیسی می شود. این میدان مغناطیسی تولیدی می تواند باعث القای یک جریان الکتریکی درون یک حادیه دیگر، برای مثال آنتن یک رادیوی دیگر شود. در این صورت اگر نوسانات سیگنال های الکتریکی حاوی پیام های خاصی باشند، دریافت کنندگان این سیگنال ها توانایی رمزگشایی از این پیام را دارند. حال یک رادیوی معمولی میدان مغناطیسی به اندازه تولید یک جریان با شدت کم را تولید می کند تا پیام خود را به دریافت کننده برساند. اگر این رادیو یک میدان مغناطیسی قوی تولید کند، نتیجه آن القای جریان الکتریکی با شدت بسیار بالا خواهد بود که این جریان می تواند اجزای نیمه حادی مدار و رادیو را به کلی نابود کند. یک نوسان شدید مغناطیسی می تواند جریان الکتریکی القای قوی را در اجسام حادی مثل خطوط تلفن و یا خطوط برق و یا حتی خطوط فلزی انتقال آب ایجاد کند. این آنتن‌های ناخواسته می توانند جریان الکتریکی را به اجزای نیمه حادی متصل به خود انتقال دهند. برای مثال، خطوط تلفن و برق
میتواند این جریان شدید را به وسایل الکتریکی همچون کامپیوترها، تلویزیونها و غیره انتقال دهند که این جریان بیدرنگ باعث از بین رفتن اجزای آن وسایل برقی خواهد شد. این جریان باتری ها را از بین میبرد و توان منفجر کردن ترانسفورماتورها را دارد و میتواند سیم ها را ذوب کرده و به کلی از مدار خارج کند. تکنولوژی اصلی که باعث تولید پالس های الکترومغناطیسی در سلاح ها می شود غالباً عبارتند از مولدهای فشرده سازی، ژنراتورهای مگنت هیدرودینامیک و دسته‌ای از وسایل پرقدرت که در رأس آنها نوسانساز با کاتود مجازی قرار دارد. البته روش‌های نوین تولید پالس‌های الکترومغناطیسی قدرتمند و نیز پالس‌های الکترومغناطیسی تولید شده در سیستم شامل استفاده از شتاب دهنده های ذرات باردار انرژی است که می تواند حتی به سیستم های حفاظت شده عادی نیز نفوذ کرده و تخریب لازم را روی سیستم های الکترونیکی به جای گذارد. بمب الکترومغناطیسی شامل یک سیلندر فلزی است که به آن آرمیچر میگویند. این سیلندر فلزی توسط یک رشته سیم فلزی ثابت که به دور آن پیچیده شده است محاصره می شود و موتور سیلندر را که به طور مجزا در یک محیط خلأ قرار دارد میچرخاند. فرمانده کل نیروهای مسلح ایران در یک کنفرانس فوق سری اعلام کرده بود که زمان استفاده از این سلاح فرا رسیده است. اما آزمایش نهایی تنها یک هدف آزمایشی نداشت. این آزمایش قرار بود هشداری به جهان باشد که ایران از تکنولوژی‌های پیشرفته برخوردار است که می‌تواند معادلات جنگی را به کلی تغییر دهد. تصمیم بر این شد که این بمب الکترومغناطیسی در یکی از نقاط مهم و استراتژیک آزمایش شود. هدف اصلی یکی از پایگاه‌های مخفی ناتو در نزدیکی مرزهای ایران بود که در آن فعالیت‌های جاسوسی و نظامی علیه کشور انجام می‌گرفت. این پایگاه به طور کامل به سیستم‌های الکترونیکی پیشرفته وابسته بود و برای کنترل عملیات‌های اطلاعاتی از شبکه‌های ماهواره‌ای و تجهیزات ارتباطی مدرن استفاده می‌کرد. ایران با استفاده از اطلاعات دقیق که توسط نیروهای اطلاعاتی به دست آمده بود، نقشه دقیق برای استفاده از بمب EMP کشید و اما روز آزمایش فرا رسید. هواپیماهای بدون سرنشین ایرانی که با آخرین فناوری‌ها مجهز شده بودند، بمب الکترومغناطیسی را به سمت هدف حمل می‌کردند. این بمب دارای سیستم پیچیده‌ای بود که اجازه میداد در یک ارتفاع مشخص منفجر شود و پالس‌های الکترومغناطیسی عظیمی را به منطقه ارسال کند. وقتی هواپیما به هدف نزدیک شد، همه چیز آماده بود. فرمان شلیک داده شد و بمب در ارتفاعی بالاتر از پایگاه منفجر شد. در لحظه انفجار هیچ صدای بلندی شنیده نشد، نه موجهای ضربه‌ای، نه شعله‌های آتش و نه تخریب ساختمان‌ها. تنها چیزی که رخ داد یک موج خاموش اما کشنده بود و تمام سیستم‌های الکترونیکی پایگاه به طور ناگهانی خاموش شدند. اینم از بررسی بمب الکترومغناطیسی ایران. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید.